به نام خدا. اینجا کافه 13 است، قسمت 4 برنامه ما. فکر کنم این قسمت با قسمت دیگه خود متفاوت باشه، چون دیدن رفیق خوبم داشارش هم که تو کار انگلیسی امروز مهمون منه و آقا بهنام عزیزم باز رفیق دیگه هم که تو کار کبوتر پتیبال است. 3 قسمت قبلی با پیش قسمت ها و بزرگترها این کار بودیم، در مورد اکثرا در مورد نظرشون کبوتر ایرانی بود و گروبندی بوده، ولی روش این دو تا رفیقای من جور دیگه است. من سوالم از اینجا شروع میکنم که داشت بنام بزرگترین تفاوت، اول خودتون معرفی کنید. ببخشید. سلام و عرض ادب دارم خدمت جناب عالی آقای رضا بی‌نیاز عزیز و تمام دوستان و عزیزان که این ویدیو رو میبینن. در خدمت شما هستم. من بهنام هستم از تهران. سلام و عرض ادب خدمت آقا رضا بی‌نیاز، رفیق خوبم و تمام اشقبازای ایران زمین. بنده آرش نظری هستم، بچه عراقم ولی بزرگ شده شهریار. در خدمت شما. آقا اولین سوالم اینطوری شروع کنم که از کجا شروع شد؟ والا ما از زمانی که هنوز به دنیا نیامده بودیم پرنده تو خونه‌مون بوده. پدرم پرنده داشته. من زمانی که حالا به دنیا میام ایشون هم مسابقه میدادن، هم حالا اگر مسابقه ای نبوده به صورت قالب مهمونی پرنده پرواز میدادن که ساعت میگرفتن و حالا یا گرو عرض کردم خدمتتون یا مهمونی. ما هم از زمانی که حالا 5-6 سالمون بود یادمون میاد با این پرنده آشنا شدیم و پا به پای پدر، کمک پدر جلو اومدیم تا امروز که در خدمت جناب عالی هست. خدا بیامرزه پدر عزیز. خدا رحمت کنه همه رفتگان. همه خودت همیشه سالم باشه. خدا پسرت هم برات بزرگ. آرش شما هم بفرمایید. داشت منم مثل آقا بهنام که گفتن از بچگی تو خونمون کفتر بود و کفتر هست. منم تا جایی که یادمه 4-5 ساله بودم دیگه با این کفتر اونس گرفتم و از بچگی با کفتر بزرگ شدیم و تا هلوش 16-17 سالگی معمولی بازی می‌کردیم مثل همه دوستانی که کفتر بازی می‌کردن. یه یواش یواش تونستیم به صورت حرفه‌ای، نه حرفه‌ای که دوستان میگن، ولی خب به سلیقه خودمون حرفه‌ای داریم میایم جلو و بازی کردیم. آقا عزیزایی که این برنامه رو می‌بینن، فرق دو تا رفیقم با دوستان دیگه، مهمونای دیگه اینه که اینا روششون اصلا کبوتر که دارن باش بازی میکنن با کبوتر اکثر دوستان فرق میکنه. تو این کار کبوتر خارجی هم بزرگتر زیاد داره، از زیادتر هستن کل این تو ایران. یه موقع سوی برداشت هم نباشه که آقا چرا مثلا فلان کس باید دعوت میکردی، فلان کبوتر پاکستانی داریم، کبوتر انگلیسی داریم، کبوتر پتیباله داریم. من دو تا رفیقمو که باشون خیلی نزدیکترم و خیلی باشون مراودت دارم و دعوت کردم که ازش یه سوالایی بپرسم که اون دوستان که علاقهشون هم کبوتر خارجی هست اونا هم حقشون ضایع نشده باشه. داشت به نام بزرگترین فرق این کبوتر خارجیه با کبوتر ایرانی چیه؟ ببینین بزرگترین فرقش اینه که این کبوتر رو اومدن کشورهای ما، چون میگیم خارجی من اسم میارم که کشور خارجی روی ژن این کبوتر کار کردن به این صورت که یه کبوتر آموزش پذیره. یعنی شما اون چیزی که تو ذهنت هست میتونی بهش دیکته کنی و اون چیزی که ازش میخوای برات اجرا میکنه. یعنی هیچ موقع شما رو در مضیقه و تنگنا قرارت نمیده. شما هر چیزی که به صورت دقیق بهش یاد بدی به صورت دقیق برات اجرا میکنه. و فرقش اینه که حالا ما چون با کبوتر ایرانی کبوتر باز شدیم، کبوتر ایرانی دیگه اینکه چشمش تو شب باز نیست. دوستان شاید خورده بگیرن بگن نه مال ما مثلا عادت داره میشینه، ولی اون انگشت شماره تعداد محدوده. من به جد میگم هر تعدادی که پرواز بدیم همون تعداد رو میتونیم توی شب، نصف شب، دم صبح همون تعداد رو سالم بشینه. این یکی از بزرگترین مزایاشه.
مثلا کبوتر ایرانی شما اگر مثلا الان تو هر فصلی جوجه به ساعت مثلا فصل پاییز زمستون اگر جوجه به ساعت مثلا 3 و 4 بخوره دیگه نمیشینه، بالا میمونه. به چه دلیل نمیشینه؟ به دلیل اینکه زمانی که میره بالا دیگه آموزش برگشت رو نمیپذیره که بیاد بشینه، حالا بالا میمونه یا فردا میاد یا به هر دلیلی نمیتونه خونه رو پیدا کنه، یا حالا شب بگیرن چه دلیلی. ولی این پرنده ایه که شما هر تایمی بخواین اختیارش با شماست، یعنی هر تایمی که شما بهش آموزش بدین تو همون تایم برگشت داره به خونت. داشت رضا، ما هم این کفتر رو که بهش علاقه پیدا کردیم و اینکه داریم روش کار میکنیم، یکی به خاطر اینکه سو و هوش خیلی خوبی دارن، همونجور که آقا بهنام برگشتن گفتن توی شب مثل روز و حتی از روز بهتر میپرن و جا میشینن بدون اینکه هرز بزنن و ساعتهای خیلی خوب و قابل پسندی واسه ما داشته و خدا رو شکر ما راضی هستیم. این سوالی که میپرسم کوتاه جواب بدید که من اون سال از جای بپرسم. داشت نسی که خونه شما هست چی کفتر این خارجی که داریم صحبت می‌کنیم؟ من نسل پتیوالا است. پتیواله. آرشون من تیپلر دارم، از تیپلر یعنی کفتر انگلستان، ولی خب ما از بلغارستان خودمون وارد کردیم که خیلی از دوستانی هم که اومدن خونه ما خودشون دیدن که پلاک پای کفترهای ما برای بلغارستانی که توی کلوب بلغارستان ثبت شده و اگر شما الان اون پلاک پای کفتر ما رو تو گوگل سرچ کنی میاد بالا برای چه شخصی هست که ما ازش تهیه کردیم و روش اومدیم خودمون کار کردیم. حالا داشت بهنام پتیواله داره، داشت آرش انگلیسی داره. به نظر شما تفاوت دارن این دو تا با هم دیگه؟ از شما بپرسم. ببینید تفاوتی که دارن تقریبا دسته‌های پروازیشون تو یه جا شبیه هم میشه، ولی پتیواله کبوتریه که اول دومپره، ریسپره و بلند روه. شما طی آموزش که بهش میدی دستش میکنی و تیپش میکنی. کبوتر انگلیسی و تیپلر بیشتر علاقه دارن، یعنی ساختارشون ژنشون رو جوری طراحی کردن که زودتر با هم دیگه بر دسته پروازیشون منظم تر میشه، ولی کبوتر پتیواله اینجوری نیست، باید روش خیلی کار کنی، روش وقت بذاری تا دستش کنی، چون کبوتر تندرو و بالاپریه. آرشون شما داداش کفتر انگلیسی اگر روش کار کنی به قول آقا بهنام همون روز دوم سوم دست همو میگیرن، در چه صورت که تمام کل اون کبوتر انگلیسی باشه. ما یک کفتر داریم به دوستان توی ورامین قم دادیم، تکبر مثل کفتر ایرانی جاکار میرن، 3-4 ساعت جاکار میرن، کوتاه بلند میکنن میان میشینن. ولی چون ما خودمون انگلیسی خالص هوا میکنیم، کفتر من از روز دوم سوم که واسه جل هوا میکنم دست همو میگیرن و کوتاه بلند میکنن، مثلا 3-4 ساعت تو مایه میرن، بعد از 3-4 ساعت دیگه شروع میکنن کوتاه بلند کردن، زودتر دست همو میگیرن و به خاطر اینکه دست همو زودتر میگیرن ساعتاشون قابل قبوله و بیشتر از این که همه ساعتاشون بین مثلا نشستش از 5 دقیقه با هم دیگه میشینن تا 1 ساعت اختلاف، به خاطر اینه که ساعتاشون بالا میره. یه سوالی میخوام بپرسم که سوال همه است. بله. یکی این که میگن تو تعداد بالا اینا جواب نمیده. نه اینطور نیست. شما ببین چه یه دونه باشه، چه 100 تا باشه، چه 200 تا، هیچ فرق نمیکنه. من تا اونجایی تعدادی که خودم یعنی داشتم و هوا کردم، اون تعداد مثلا نزدیک 40 تایی هم که مثلا شده بودن آخر سری ها با هم، مثل همون تعداد 10 تا 8 تا، حالا هر چنده که تعداد پایین‌تر میپریدن و اون بستگی داره به اون آموزش و به اون تکنیکی که شما میزنید. من همین تکنیک رو روی کبوتر ایرانی زدم، روی 560 جوجه پارسال هوا کردم تا شبم پرید اون جوجه کبوتر ایرانی که حالا خیلی بزرگا بودن، دوستا بودن، پیشکسوتا بودن، خودشون
فرمودن که آقا جوجه 2 ساعت 3 ساعت 4 ساعت تموم میشه. شما این جوجه چجوری داره تا شب میپره؟ من فکر کنم شما خودتون هم تشریف داشتین اونجا که زحمت تصویربرداریشو به عهده داشتین و خودتون به عینه دیدین که کبوتر تو شب به چه تعدادی می اومد. این همش بستگی به اون مربی داره. یعنی اینجوری نیستش که حالا یه سری عزیزان دوستان نظر شخصیشونه میگن تو تعداد بالا نمیپرن، حالا تجربهشون ندارن، هنوز به اون علمش نرسیدن که ندیدن و حالا نظر شخصیشونه، محترم نظرشون. جناب داداش اینو بگم بعد بریم با سر اصلا ما اینجا نشستیم یه سری شبهات داره دیگه این کار بله. خارجی و ایرانی. دقیقاً. شبهاتشو چیز کنیم، تجربه خودتون خونه خودتون ریپورتی گرفتید. آقا رضا شبهات دوستانو از بین ببرید جان. من برای اینکه میگن تعداد نمیپره شاید خوبشو نداشتم. همونجور که کفتر ایرانی خوب و بد داره، خارجی هم خوب و بد داره، بعدش بیشتره تو ایران. چون زمانی که خدا بیامرز آقای مهدی منظوری معروف به مهدی خارجی این کفتر رو وارد کرده 30 سال پیش بوده. خب اون 30 سال پیش اون کفتر زمانی میشه بگی کفتر خوبی بوده که تو خونه خودش بوده. وقتی اومده خونه من علمشو نداشتم، اومدم با کفتر ایرانی قاطی کردم، کراسش کردم، هم خونه ایرانیه رو خراب کردم هم خونه خارجیه رو. به خاطر این میگن خونه خارجی خوب نیست. ولی بنده امسال کفتر هوا کردم 180 تا کپکی بازی تو تیر ماه هوا کردم. من یه داداش بزرگتر از خودم دارم، داداشم نیست، رفیق و شفیقمه، ولی مثل داداش بزرگمه، آقای فرزام خارجی که تو نقده است. که من هر چی دارم اول خدا، دوم خدا، سوم خدا، بعد از اون دارم. که ما امسال با کمک هم دیگه 180 تا کپکی بیرون کردیم که خودت هم تو جریان بودی که من 3 بعد از اون 5 تا دونه نشسته بود. و الان هم در حال حاضر داریم جابجا میشیم. ان شاءالله واسه سال آینده فکرایی داریم اگر خدا بخواد. یه چیز دیگه هم هست، میگن تو گرما اینا نمیپرن. چرا اینا تیرما ریکورد گیری نمیکنن؟ چرا تو تیرما هوا نمیکنن؟ چرا نمیان تو کوس تیرما؟ ببینین این چیزی که میفهمن اصلا باید این کبوتر مال کجا هست. این کبوتری که ما داریم اصلا کلا مال مناطق گرمسیره. یعنی ما به چه دلیل این استفاده کردیم؟ به خاطر اینکه گفتیم یه کبوتری بیاریم که از گرم ترین نقطه دنیا باشه که ما اینجا که دماش هم شرجی باشه هم گرم باشه که ما دیگه اینجا مشکل این مسئله نداشته باشیم. من حالا اینایی که میگن، من امسال تعداد 20 تا جوجه به آقای حمید رمضانیان دادم تو سهیلیه که 15 16 تاش حدوداً مهر شد، 2 تاش مرده بود، 15 16 تاش تو گرو مهر شد و 24 تیر ماه تو گروه 505 تایی 8 ساعت تا 13 ساعت و نیم نشسته بودن با آب و ارزن 3 روزم پای آب و دون. اون دوستانی که میگن نپریده ببینید چون یه چیز جدیدیه هنوز به اون علمش نرسیدن. اگر به اون علمش برسن الان بیشتر کبوتربازایی که ما دوستامون هستن و ما داریم دورا دور میبینیم و ما شناخت رو پرنده داریم همشون آوردن، منتها فعلا سکرتن، فعلا ابراز نمیکنن، میخوان به یه علمی برسن، به یه چیزی برسن که بعد بیان مثلا حالا یا بیان کنن یا کتفان کنن. الان بیشتر دوستانی که دارن کبوتر دارن این کبوتر رو به وفور خریدن و آوردن. منتها هر چیزی خوب و بد داره آقا رضا. شما تو کبوتر ایرانی هم کبوتر بد زیاده، 3-4 ساعتی زیاده، ولی کبوتر خوبم زیاده هستش. قدیم اگه یه دونه کبوتر به ظهر میخورد میگفتن الله اکبری براش گوسفند سر میبردن از یه گروه برفرض مثال 100 تایی. ولی ما الان از یه گروه 100 تایی یه دفعه میبینی 80% 70%ش بعد از ظهر میخوره. خیلی هم عادیه، یعنی دیگه این مسئله عادی شده برای دوستان به خاطر اینکه رو ژنش کار کردن، علمشون بیشتر شده، به جلو رفتن، هی بهترش کردن. این کبوتر خارجی هم حالا چون ما یه سری عزیزان رو نمیتونیم متقاعد کنیم. شما هرچی به بعضی اگر روزه بگی روزه میگن شبه، اون نظر خودش رو داره میگه و ما کار خودمون رو انجام میدیم. ما اصلا نمیتونیم تحت تاثیر حرف کسی قرار نمیگیریم. اون چیزی که ما انجام میدیم ما انجام دادیم و ازش دیدیم. به خاطر همین الان با این
هزینه‌های گزاف دون و نگهداری و دارو ما داریم نگهش می‌داریم، داریم ازش استفاده می‌کنیم و راضی هم هستیم ازش. شما بفرمایید. آره اینکه میگن تو گرما نمیپره، خب ببین من در مورد کفتر خودم صحبت میکنم، خارجی انگلیسی. آره بله. ما انگلیسی داریم، من خودم امسال تیر ماه هوا کردم. ببین کفتر انگلیسی یه کفتریه که شما هر جوری روش کار کنی اون واسط میپره، با ارزن خالی میپره. ولی خب شما اون ساعتی که بخوای ازش بگیری، ما خودمون دون مخلوط میدیم و اون تایم ساعت دوندهی خیلی فرق میکنه. تو کفتر تیپله ما حتی 12 شب هم دون میدیم، ولی خب خیلی از ایرانی بازا شاید 4شون بشه 5 دون ندن. من خودم به شخصه واسه فستیوال که شما زحمت کشیدی هوا کردیم، من ساعت 12 شب دون میدم، داورم اونجا میگه این کفتر فردا میخوره در و دیوار. ما ساعت 12 شب دون میدیم، صبح هم حتی یه چاش بهشون میدیم. اون بستگی به اون علمی داره که شما بخوای چه ساعتی از اون کفتر بگیری. هر کفتری روش خودشو داره هوا که الان من به شخصه شاید ایرانی و علمشو نداشته باشم هوا کنم، ولی خب خارجی رو من تو تیرما دارم هوا میکنم با علمی که خودم دارم که از داداشم فرزام یاد گرفتم، داریم هوا میکنیم راضیم. یه سال دیگه بعد بریم سال اینکه با تک جمله جواب بدید. میگن آقا اینا رو دوپینگ میکنن. ببین شما، حالا دوپینگ هم میشه کرد اگه بخواید. من همه کاری بلدم. ببین من از شما ای دوپینگ میگیم، من سال 80 پدرم یه دوستی داشت، علی آقای مولوی، یک کبوترهای نجومی هوا میکرد. من پدرم گفتم این علی آقا چیکار میکنه کبوترش انقدر میپره؟ مثلا توقی میرفت کرمانشاه هوا میکرد 8 ساعت به تعداد بالا، تیراژ بالا. بعد دوست پدرم بود، یک ماه اومد منزل ما، با پدر ما تیر ما کمک کردن کبوتر. ما یه چیزایی از ایشون یاد گرفتیم، چیزایی برای تقویت و حالا میگن دوپینگ. این کبوتر دوپینگ پذیرم هست، بله، ولی کبوتریه که به راحتی اگه شما کارتو درست انجام بدی 10-11 ساعت تو جیبت داری. یعنی خیلی به راحتی، اصلا نیازی نره باش کاری بکنی. شما اگر علم دوپینگش هم داشته باشی میتونی انجام بدی. ولی من خودم کبوترم هر یک روز در میون تو تمرینات بین 10.5 تا 11 میشینه. شما نمیتونی یه رو در میون دوپینگش کنی که اصلا جواب نمیده. ما هیچ دوپینگی نداریم یه رو در میون شما جواب بدی. من میتونم با کبوتر خودم، اون چیزی که خودم دارم، تو یک ماه 15 بار گرویی هواش کنم، زیر 10 ساعت نشینه، روز 15ام ساعتم از تمام روزا بیشتر بشه. این چیزیه که به اون کبوتر دیکته کردم. یعنی اون میدونه من ازش چی میخوام امروز. اون روش تربیتش کرد. من تربیتش کردم تو چه تایمی بشینه، تو چقدر بپره، به چه صورت بشینه، دوم بشینه، دسته بشینه، همه چیزش تربیت شده است. حالا دوپینگ به نظر من، دوپینگ واسه کفتر از نظر بنده خوب نیست. کفتر باید به رو پای خودش بپره. دوپینگ خب الان کشتیگیران دوپینگ میکنن، میرن قهرمان میشن، بعدش میان تستشون مثبت میشه، فایده ای نداره. این دوپینگ یه روز میپره از نظر من. کفتر باید به رو پای خودش بپره، بره بپره بیاد جا بشینه. اگر دوپینگ باشه خب همه میتونن دوپینگ کنن، ولی خب از نظر من دوپینگ یه چیز غیر قابل قبولی. چون تو دو تا کبوتر شما من یه نقل خرجی داشتم تو این مدت بله. من تو کبوتر شما نشستم، من که داشاورس تو یه فستیوالی بود، کبوتر هوا کرد، ساعت کبوترشون ثبت شد و اولم شد اون فستیوال. بله. رکوردی که تا الان زدی با این کبوتره؟ من پارسال حقیقتا گذاشته بودم که برای یعنی تغذیهش و دونه آبش و کاری که انجام بودم برای 25 ساعت بود. یعنی
امروز هوا پاشو فردا 1 ساعت بله پاشو فردا صبح هم رد کنم. منتها با توجه به اینکه دیگه واقعا حالا حضار اون کسایی که اونجا تشریف داشتن، خود جناب عالی و دیگر دوستان، یه تایمی که گذشت دیگه خسته شده بودن، واقعا بریده بودن که به ما گفتن آقا قراره تا کی بپره. من حقیقت دیگه برام بی‌معنا شده بود، چون اینا 16 ساعت رو رد کرده بودن، سرشون هم بالا بود، جاشون هم خوب بود، هیچ میلی هم نشستن نداشتن. دیگه برام حقیقتا مهمونام خیلی برام ارزششون بیشتر اون پرنده بود. حتی اون حق من بود میذاشتم بپره، چون من خیلی روی زحمت کشته بودم. ولی من به خاطر وجود اون عزیزانی که اونجا بودن و دیگه واقعا از صبح اونجا بودن تا نصف شب دیگه خسته شده بودن، از حق خودم گذشتم، به دوستام بها دادم. من کبوترمو دیگه نشوندمش، ولی من تو تمرینام از 21 22 نشسته بودن تا 26 27. من 2 تا نر داشتم. امروز که مثلا صبح هواشو میکردم 5 صبح با کفتر میپریدم، اونا مثلا تو تمرین میشستن، این 2 تا وای میسادن، فردای ساعت 12:30 ظهر میشستن که من اونا رو اصلا هواشون نکردم به دلیل اینکه واقعا خسته کنندن. من بارهای زیرشون خوابیدم، بلند شدم، کجاشون رو میدونم، خودم زیرشون بودم، خودم بهشون آموزش دادم و اون روز اصلا من اونا رو هواشون نکردم. حالا ما برای تمریناتی که قبل از فستیوال میخواستیم کفترها رو آماده کنیم، ما 41 جوجه داشتیم، جوجه از 1 فری تا 2 فری که ما اینا رو تو تمرینات که هوا کردیم، ما خواب قبل از تمرین، یعنی خواب قبلی که میخواست بره واسه روز فستیوالمون، ما این کفترها رو اولین جوجه رو 12 ساعت نشست، آخریش هم رو 14 ساعت خورده، ولی 6 7 جا نشستن که فرداش اومدن. ولی خب جای من خودت دیدی جام، شرایط جام سخته برای جل کردن شب. من هنوز رو جل شب روشون کار نکردم، ولی خب از اینجا بهتون قول میدم که تو سال آینده شرایطمو داریم میبینی خودت که من جوجه 21 جوجه هوا کنم 14 15 ساعت رو پای خودش بپر و جوجه بیاد جا بشینه. شما چیزی میدی به ما، چه وعده‌ای به ما میدی به دوستان ما؟ والا ما حقیقتا یه حالا نمیدونم لازمه بدونیم ما اصلا برای چی به این سبک کبوتر هوا کردیم. ما یه موقع مثلا تو این کلیپ ها و تو این حالا اینستاگرام و اینها مثلا میدیدیم حالا آقایی یا آقایونی، بیشتر میتونم بگم آقایی، یه جمع نبندم، که میرفتن کلیپ تهیه میکردن و پشت اون دوستان عزیزان دوستای خود ما مثلا میگفتن آقا شما اگر 1000 تا کفتر داری 2000 تا داری یه 10 تا دونه هوا کن 10 ساعت بپره، 10 ساعت مثلا بشینه، که همه حالا بنده خدا میگفتن باشه، ولی اتفاق نیفتاد. ما حقیقتا با اون آقا تماس گرفتیم که گفتیم آقا ما این کار رو انجام میدیم. حالا ایشون اول آدم میخوان حقیقت رو بگیم دیگه، شفاف سازی، ایشون به ما گفتن آقا خیلی ها گفتن مثلا ما این کارو میکنیم نتونستن. گفتیم آقا شما بیا. حالا این وسط آقای ساسان ساداتی دوست عزیزم ساری، خدا مادرش رحمت کنه، غم آخرش باشه، ما با ایشون تماس گرفتیم آقا این دوستت که ثبت رکورد میکنه بهش بگیم بیاد ما انجام میدیم. که حالا ایشون با این آقا صحبت کردن و ایشونو متقاعد کردن که آقا برو اونجا اون پرنده رو پرواز میدن. که دیگه ایشون اومدن، شاید اول براشون غیر قابل قبول بود، رفتن اومدن، حالا دوستانشون اونجا بودن و اون کبوتره رو ما هواش کردیم. کبوتره به صورت یک طرفه که یکی دیگه از دوستانمونم که حالا اسمشو نمیبرم، اونم گفتش که شما یک کبوتر 7 ساعت هوا کن، نمیخواد دنبال این ساعت ها بری، 5 گنجه، ما 5 ساعت میپره رو سر اون بودیم، حالا ما 5 ساعتی رو نگه نمیداریم. و من
یک طرفه هوا کردم 7 ساعت برای ایشون و 10 ساعت هم قرار بود برای اون آقا که ما هم برای ایشون کبوتر ما پرید هم برای اون آقا که کبوتر ما از 10 ساعت و نیم شروع به نشستن کرد که عینش هم سالم نشست. و کبوتر دومی هم که هوا کردم که به صورت این دو تا کبوترمو به صورت رسمی هوا کردم که دوستان بودن و ساعتش ثبت شده، لیست برداری کردن. کبوتر بعدی اون دوستمون یه 5 ماه ما گفت آقا شما یه آقایی هستش تو ایران، حالا بخواین اسمشو میارم، آقایی که حالا چون انسان شریفی هستن، آقای سیروس چناری، که گفتن ایشون یه کبوتری پرواز در آورده 14 ساعت و 21 دقیقه. بله من به ایشون خیلی احترام میذارم، پیشکسوتن، مایه افتخار و مباهات ما هستن، که فرمودن که شما رکورد ایشونو بزن. گفتم والا من چنین کاری نمی‌کنم، اون یه ساعت خیلی بزرگی آورده، شما بهتره برید مجسمه‌شو بسازین، تو محلشون نصب کنید و ازشون تقدیر و تشکر کنید به عنوان کسی که اومده این کار رو انجام داده. ایشون به ما فرمودن که نه شما اگر میتونی این کار رو انجام بده. ما دقیقا گفتیم ما هیچ قصد رقابتی با ایشون نداریم، ولی ما سعی میکنیم این کار رو بکنیم که ما کبوترمون رو آماده کردیم و روز آخری که قرار بود ایشون بیاد برای فیلم برداری تشریف نیاورد و حالا دعا کردن که شما نمیتونی چنین چیزی بیاری، من چنین ساعتی رو بیاری من آبروم میره، در صورتی که قرار بود آبروی بره من میرم. که ما این زحمتش رو به جناب عالی دادیم و شما واقعا برادرانه بدون هیچ درخواستی، بدون هیچ موضوعی تشریف آوردین، رسیدید به ما و اون روزی که ما اون کبوتر رو هوا کردیم ساعت کبوتر ما رو ثبت کرد. شما بزرگواری، من واقعا از شما جا داره یه تقدیر و تشکری بکنم در این زمینه که هم واقعا برادریتون رو به من ثابت کردین بدون درخواست وجهی، چون اشخاص دیگه‌ای هستن زمانی که میخوام بیان یه کبوتر رو یا ساعتی ثبت کنن درخواست وجه میکنن، ولی شما واقعا بدون هیچ درخواست وجهی، بدون هیچ خواسته ای تشریف آوردین بی ریا. من از نوبه خودم از شما تشکر میکنم و یه تشکر دیگه از شما میکنم که شما باعث شدین که خیلی کسا توی این رسته کاری که شهرهای دور هستن، شهرهای مرزی هستن، شهرهای دیگه هستن، از طریق اینستاگرام و فضای مجازی بتونن با همدیگه آشنا بشن و یه تجربیاتی به تجربیاتشون اضافه کنن. من خودم به نوبه از حالا لایو شما یا از فضای مجازی شما خیلی چیزا یاد گرفتم و از شما تقدیر و تشکر میکنم. خلاصه همین که میتونید دوستان رو دور خودتون جمع کنید و تمام مردم اشباز ایران زمین شما و دوستان رو زیارت میکنن و میبینن، خودش باعث افتخار ما و دوستانه. انشالله که همیشه تنت سلامت باشه و سایت بالا سر کفتربازا باشه که همه دوستا رو با هم دیگه از طرف این لایو و اینستا نزدیک میکنی به هم دیگه. این که عشق من انجام پذیری کردم، سنتی هم نیست، لذت بردم خودم اصلا مورد کبوتر شما میرسم، بهترین رو براتون آرزو میکنم. ممنون از شما. وقت گذاشتید اومدید این برنامه. خواهش میکنم. فقط این برنامه رو من به دوستان تو این قسمت باید توضیح بدم، احتمال داره تو قسمت‌های بعدی یه عزیزی که با سگ اشبازی میکنه من بیارم بذارم اینجا، احتمال داره یه عزیزی که اصلا تو کار مسافتی هست بیاد اینجا بشینه تجربه شما بده. فقط حرف اون اشبازی هست، حالا یکی با کبوترش میکنه، یه سری با کبوتر مسافتی اش میکنه، یه سری با کبوتر پاکستانی اش میکنه، یکی مثلا مشاورش با کبوتر انگلیسی حال میکنه، آقا بینام با هندی حال میکنه، یکی با ایرانی حال میکنه. از اون چیزی که ما دور هم دیگه جمع کرده اون عشق و اشبازی است. بعد در کنار هم دیگه لذت میبریم
و اینکه تو این شرایط بد اقتصادی از جیبمون می‌ذاریم، وقتمون می‌ذاریم به تمام علایق هم دیگه احترام رو بهتون بذاریم. چند سال ریز میکنم و وقتتون رو میگیرم. چه خالکبوتری دوست دارید؟ من به نوبه خودم توی کبوتر ایرانی یه خالی بودش که مال پدرم بود از قدیم، به اسم شاطلا بهشون میگفت که همون سفید سین طلایی‌ها بودن. و تو کبوتر خارجی هم همین کبوتر سفید و بیشتر بهش علاقه دارم. من از بچگی داشت عاشق سیاهی بودم. الانم سیاه دست سفید، دستم سفید رو خیلی دوست دارم. یکی اینکه در کنار خانواده‌تون بهترین رو براتون آرزو می‌کنم. خود بچه‌هاتون میگه شما دختر گلتون هم داشت می‌گم سر گلتون. ممنونم وقت گذاشتید اومدید این برنامه. تشکر. دورتون بگیرم، لذت بردم. انشالله که در کنار این صحبتی که ما هم دیگه نشستیم گپ گفتی زدیم، این دوستان هم که ببینم لذت ببرن. بازم از دوستان میخوام که اگر نظری دارن، پیشنهادی دارن، با احترام قضاوت نکنن کارشون، قضاوت ممنوع، ولی با احترام کامنت برامون بذارن. پیشنهادتون دونه بدونه خود بنده احترام میذارم، میام نگاه میکنم و تو برنامه‌های بعدی انشالله اگه نواقصی هم داریم یواش یواش رفت میکنیم. این قسمت 4 بود و انشالله یه سوالی از شما دوتا ما کی رو دوست داری مهمون هفته آینده باشه؟ تو این همه عشق بازی که هست کی رو دوست داری هفته ایرانی بازی باشه؟ هر کی که دوست داری. رشته خودت دوست داری؟ من رشته خودم باشه دوست دارم داداش خودم فرزان باشه. پس شاید تو ماهای آینده اتفاق بیفته. ولی ایرانی و من به شخصه حاج محمد صفا رو دوست دارم. به شخصه بهش احترام میذارم، برای من قابل احترام. من کسی که من دوستان عزیزانه که همه رو دوست دارم، پیشکسوت هامون هستن، آقای حالا گل سرسبزشون آقای شاغلام عراقی هستن، آقای حالا مهمونای قبلیتون آقای شیبانی و دوستان عزیزمون واقعا خیلی زیادن، نمیتونم شاید اسم ببرم، خیلی نادیده گرفته شم و سوء تفاهم میشه. ولی من دوست دارم کسی که مهمون شما اینجا باشه، یا دوست عزیزم آقای دوست حسینی اینجا باشن، یا آقای محمود آقای بله معروف به، حالا من لقبشون رو میگم جینی، فامیلیشون رو نمیگم. بله آقای محمود آقای کردن. آقا وقت گذاشتید، لطف کردید، ممنونم ازتون. من یکی از دوستان میخوام ببخشید میونه صحبت شما ازش تقدیر و تشکر کنم که تو سبک کبوتر ما کبوتر هوا میکنه، دوست و برادر عزیزم، برادر بزرگترم، آقای استادم آقای حنیفه، که واقعا آقای حنیف شابهار که واقعا هم برادر خوبیه، هم دوست خوبیه، هم استاد خوبیه، هم کبوتر هواکن خوبیه. واقعا ما خیلی چیزا ازش یاد گرفتیم. انسان شریفیه، انسان، من حتی ازش 2 تا پرنده هم گرفتم، همینجا میگم پرنده واقعی به من داد. واقعا من از آقا حنیف جا داره اینجا جلوی تریبون شما تقدیر و تشکر کنم. آرزو منم یه آخر داشتم. ما یه جای نشسته بودیم، یکی از این بزرگا برگشتن گفتن خارجی خوب نیست، نمیپره. من از اینجا از طرف داداش بزرگترم آقا فرزان بهم گفته این حرف رو بزن، دارم میگم ما قول اینو میدیم که 100 تا انگلیسی خالص اونپای تیر ما هوا کنیم پشت دست توی امسال نه سال آینده، امسال 51 رو من به قول میدم، چون داریم جابجا میشیم. چون اون بنده خدا چند جا نشسته گفته خارجی نمیپره. من میخوام ببینم واقعا نمیپره، نشون بدیم ببینیم واقعا میپره یا نمیپره. ما واقعا اینجا آقا رضا قصد تخریب هیچ که نداریم. کسایی که ایرانی بازی میکنن اصلا گل سرسبد ما هستن، همه استاد ما هستن و خیلی هم شاید تجربهشون این کار از ما بالاتره. این 2 تا رسته جدا هستش. سبک ایرانی پرواز خودشو داره، کیفیت پروازی خودشو داره. کبوتر خارجی هم رستش با رسته ایرانی فرق میکنه، کیفیت خودشو داره. ما باید قبول کنیم اینو که دنیا خیلی از علم از ما جلوتره.
اروپا خیلی از ما جلوتره. این هستش که اونا رفتن روی نواقصش کار کردن، روی ژنتیکش کار کردن، یک کبوتری درست کردن که واقعا میپریده. و اگر ما هم الان میاریم مثلا استفاده میکنیم از حاصل دسترنج اوناست. ما هم خودمون درست نکردیم، ما نساختیم بگیم این انحصاری مال ماست، منحصر به ماست. این چیزیه که تو کل دنیا بوده. ما باید تعصب اینجا بذاریم کنار، بریم علممون رو ارتقا بدیم. این چیزیه که من یاد گرفتم. آقا همه صلاحیت یکی دوست داره یه دونه عروس هلندی برای خونش نگه داره، یکی دوست داره یه گربه ببره خونش نگه داره، یکی دوست داره یه سگ ات میگن اینجا دوستان الان جدیدن باجرا شدن ات تو خونش نگه داره، یکی دوست داره یه جو موقعش نگه داره. همه علایق قابل احترامه، فقط یادمون نره که به هم دیگه احترام بذاریم، یک به هم دیگه ندیم، رو هم دیگه سوار نشیم، بی احترامی نکنیم. خدا نکرده به خاطر این عشقایی که داریم بهشون خدمت میکنیم به خاطر نکرده خدا نکرده به خانواده‌ها پدر مادر هم دیگه توهین نکنیم. دمتون گرم. بازم دست شما در نکنه. تشکر از جناب علی. زحمت کشید. یه تشکر هم از شما و همه دوستان پشت صحنه که این زحمت این فیلم رو گرفتن و کافه 13 که ما آقا یه چیزی من بگم این هم داریم. بله آقا یه کافه 13 که اسم برنامه بود، این کافه از هر عزیزی هر منطقه‌ای از کشور هست میتونه تشریف بیاره اینجا. میدون شاهد وحیدیه اصلا دیگه از هر کسی بپرسید دیگه نیاز بشه. بله برای مراسم‌های واقعا خیلی خوبه، تولد و قرارهای کاری، محیطی خیلی بسیار دلنشینه. ما هم از شما واقعا مدیریت کافه 13 تشکر میکنیم که قبول زحمت فرمودیم و ما رو تحمل کردیم. تشکر از شما. دست شما در نکنه. خواهش می‌کنم. قربان شما. ممنونم از همگی. و در آخر یک کوتاه اینم بگم و جمع کنیم. احتمال داره که مهمونای بعدی ما برای این برنامه از شهرهای دیگه هم باشن، شاید از شمال، جنوب، غرب. تو این 9 سالی که من تو مدرسه فعالیت کردم این یه دونه رو میتونم ادعا کنم هیچ شهری برای من میابینش چیز نداشتم. دست شما درد نکنه. مابین این شهرها هیچ تفاوتی نداشتم. آقا من بچه تهران تحصیل تهران میگیشم، بچه شهریان تحصیل شهریان میگیشم. هر کسی تو هر نقطه‌ای از ایران داره کبوتر بازی می‌کنه. یه سری دوستای من هستن تو خارج از کشور دارن کبوتر بازی می‌کنن. همه برای من قابل احترامن. همتون دوست دارم. دم همگیتون گرم. دست شما درد نکنه. خدا نگهدار.